به نظرم بریم پایین بهتره حاجی. یه لحظه فقط صبر کن، من اینجا رو یا ابوالفضل حاجی این قاره رو نگاه کن چقدر خوفناکه، پر ما به حاجی. وای چجوری من قراره اون قاره رو لوت کنم خدا میدونه، دهنم سرویس رسمه. وای حاجی اینجا رو نگاه، لاوا رو ببین. 1% من اینجا رو نمیدیدم میافتادم توش و همه چی تموم میشد. خوش اومدید دوستان عزیز به قسمت سوم هاردکور با مستیو. همونطور که گفتم این قسمت سومه و اگر قسمت قبل رو ندیدی و نمیدونی که ما چجوری به اینجا رسیدیم، حتما 3 سوت برو اونا رو ببین و برگرد همین ویدیو. خیلی مخلصیم. همونطور که بچه‌هایی که از قبل با ما بودن میدونن، ما الان دنبال دایمن داریم میگردیم. توی اونجایی که اول بازی اسپان شدیم و یه دونه غار پیدا کردیم، خیلی دایمن نتونستیم پیدا کنیم. سر همون اینجا همچنان نیازمند دایمن هستیم و باید دایمن بیشتری پیدا کنیم. احتمالش خیلی زیاده که تو راهمون یه دونه غارم پیدا کنیم. اینجا به نظر قاره خیلی بزرگی داشته باشه و فقط امیدوارم که موقع تو انشن سیتی چیزی نیفتیم که دهنمون رسما سرویس بشه. واقعا اصلا لازم نیست که فعلا اول بازی بخوایم اینقدر خطر کنیم و وارد یه دونه انشن سیتی بشیم. فعلا ما بهتره که توی همین جستجوهای زیرزمینیمون به پیدا کردن دایمن ادامه بدیم، ولی خب متاسفانه هنوز دایمندی پیدا نشده. الان یکی میاد میگه داخل مشی تو ارتفاع 20 چجوری دایمند میخواد. درست میگه عزیزم، من کلا به صورت کلی گفتم که همچنان ما دایمندی هنوز به دست نیاوردیم. یا خدا حاجی پشمام غارو نگاه. واو بیوتیفول. بچه شما هم همون فکری که من میکنم میکنید. یا خدا اسکلتون رو نگاه کن تو رو قرآن حاجی، قارش یه جوریه اصلا نمیدونم چجوری بهتون بگم. یه قاره اصلا واقعا نمیدونم چجوری بگم. از اون قاره‌ای که تو فیلم و ترسناکا میبینید واقعا همون شکلیه. فعلا اصلا نباید برم تو این قاره. واقعا حوصله ندارم که بخوام در معرض کشته شدن قرار بگیرم، چون واقعا همون جور که دیدیم ماوای زیادی توشه و من نظرم اینه که از دقیقاً بغل همون قاره بکنیم بریم پایین پله‌ای ببینیم که به چی میرسیم. خب خدا رو شکر همچنان آیرون داره سر راهمون قرار میگیره و آره دیگه یه خوبی که اینجا حداقل داشته این که آیرون خوب داشته. حالا ببینیم که بریم پایینتر آیا بهمون دایمن میده یا نه. خب بچه ها من اومدم بالا دیگه. به اندازه کافی آیرون که پیدا کردیم. دایمندم نسبتا بدک نبود، اگه اشتباه نکنم 4 تا دایمند پیدا کردیم. بذاریم بهتون نشون بدم که ببینیم چند تا. بله 4 تا دایمند پیدا کردیم. 42 تا هم اگه اشتباه نکنم آیرون بود که خیلی خوبه. فعلا آیرونمون تامینه. بچه ها راستش من میخوام برم از پورتالی که بغل ویلیج هست چند تا ابسیدین وردارم تا بتونیم این چند تیبل خودمون رو بسازیم دیگه.
وقتشه که شروع کنیم به اینچنت کردن وسایلامون و آره دیگه، عشق و حال به راهه. خب اینم از پورتال زیبای بغل ویلیج ما. خدا وکیلی ویلیج خوبی رو پیدا کردم و قبول دارید. زیرش که دیدید یه غار نسبتا بزرگ قرار داره، بغلش هم یه دونه پورتال نصفه هست که میتونیم هم به عنوان پورتال ازش استفاده کنیم و هم به عنوان منبع برای obsidianمون که عالیه. واقعا راضیم ازت مانکرافت جان، واقعا ازت راضیم، واقعا میگم به ما حال دادی، نگم واقعا نامردیه. همونطور که دیدید من یه دونه پیککس دایمندی هم برای خودم ساختم که بتونم obsidian رو ماین کنم. همونجور که میدونید با پیککس آیرونی و سنگی نمیتونید obsidian رو بکنید، حتما حداقل باید پیککستون دایمندی باشه، یا اگه داشتید که دیگه چه بهتر ندرایتی هم میتونه باشه. خب من یه مقدار obsidian جمع کردم، 16 تا که با اون دوتا میشه 18 تا، کافیه فعلا. نیازی به obsidian بیشتر از این نخواهیم داشت، حداقلش فعلا که کافیه. خب بچه اگه موافق باشید ما بریم اینچنتینگ تیبلمون هم بسازیم که دیگه خدا رو خوش بیاد. obsidian رو بده مشتی. واقعا مرحله اینچنت کردن یه قسمت لذت بخشیه. ای بابا حاجی من کتاب که ور نداشتم هنوز، بذار من کتابم ور دارم. آره داشتم میگفتم اینچنت کردن مرحله لذت بخشه توی هر مپ هاردکوری که شما دارید. خب بالاخره وسایلاتون قوی تر میشه و میتونید با سرعت بیشتری خیلی از کارا رو انجام بدید. هر کی باشه خوشش میاد، فقط من نیستم قاعدتا. فقط یه جا هم باید براش درست کنیم که احتمالاً توی همون زیرزمینی که اون پایین برای ویلیجر رو درست کردم کنار اونا خواهیم گذاشت بعدن. اوه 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 اینجا رو نگاه، اینجا رو حال میکنید و ناموسن حال میکنید، مخ هم دیگه رو میزنید و عشق و حال میکنید دیگه. اینجاست که باید گفت این ویلیجرهای سگم رل زدن ولی من هنوز سینگلم. ای بابا اب نداره مشی، از قدیم گفتن یه عقاب همیشه تنهاست، ما نیاز به یار و یاور نداریم، ما خودمون تکی یه دنیا رو حریفیم به مولاکی. خب بگذارین دوستان، من الان قراره که برم دور و بر رو یه نگاهی بکنم ببینم که آیا چیزی دستگیرمون میشه یا نه. همراه من باشید تا بریم با هم دیگه یه نگاهی به این دور و بر بندازیم. داشت غلامم آزاد کردم که بره بزندشون. عشق و حال. خب بچه ها همونطور که دیدید ما توی این جستجوی که داشتیم یه ویلیج پیدا کردیم، میدونید ویلیج رد پست، که خب ویلیج به اون صورت چیزی نداشت، فقط بیشتر من تختاشو برداشتم که برای ویلیجر که در آینده میخوایم بیاریم استفاده کنم. ولی خب ویلیج رد پست پروپیمون بود و تونستیم ازش 3 تا بدومن گیر بیاریم که 3 تا بدومن تقریبا یه 10 تای توتم بهمون میده و این عالیه. خب
خب بچه من راستیتش قبل از این که بخوام برم توی فاز رید و این کارا، فعلا میخوام برم توی همین قاری که این پایین پیدا کردیم و ببینم آیرونی چیزی شاید هم دایموند پیدا شد و بریم ورداریم بیاریم بالا، یه ذره خودمون قوی تر از این چیزی که هستیم بکنیم. فعلا در حال حاضر به نظرم خیلی آماده رید کردن نیستیم، چون که ویندیکیتور واقعا بد میزنه و ممکنه که واقعا ویندیکیتور ما رو بکشه. ویندیکیتور با کسی شوخی نداره. خب دیگه بزنید بریم توی غار که ببینیم چه خبره. برو بریم. آی خدا خسته شدم، ولی بچه لوت خوبی داشت و الان بهتون نشون میدم. 44 تا آهن آوردیم، 44 تا زغال و طلا و لپیزم داریم و اونجا پیدا کردیم، ولی دایمندی پیدا نکردیم. اصلا به ارتفاعی نرفتیم که بخوایم به دایمند برسیم. یه تیکه از غار میشد رفت ولی پر ماب بود و این کارو نکردم. فعلا سعی کردم که احتیاط کنم و عجله نکنیم یه موقع مپمون به چخ نره و عجله نکردم دیگه. فعلا نرفتیم اون قسمت غارو، ولی باید دایمند پیدا بکنیم. نگران نباشید دوستان، به زودی به دنبال دایمند هم خواهیم رفت. فقط بچه یه موضوعی که هست، من یه ذره میخوام که این دوروبر رو گیاه میهاشو بزنم و یه سری از درختارم بسوزونم که یه ذره خلوت ملوت‌تر بشه، چون میخوام کارهای دیگه اینجا انجام بدم. و بعد از اینکه یه ذره اینجا رو خلوت ملوت‌تر کردیم و صافش کردیم، قراره که بریم به دنبال دایمند. آره حالا شاید با خودت بگی که مشی اصلا برای چی داری اینجا رو یه ذره صاف و صوف میکنی و درختاشو از زمین میبری؟ بچه‌ها من راستیتش میخوام اینجا درختای چریمو بکارم و اگرم شد یه ذره فارم شوگرکینمون رو بزرگتر کنیم و از طرفی پشت شوگرکینا قراره که حیوان میوه بیارم و مزرعه درست کنم، چون که برای ویلیجرها هم پشم میخوایم، هم چرم رو برای ساختن کتاب بخوایم و پشم هم برای ساختن تختاشون که بذارم تعدادشون زیاد شه و کار ما هم در بیاد و اینچنت بندازیم روی وسایلمون. بچه ها بازی کم کم تازه داره قشنگ میشه،
تازه اول کاریم مشتی. در ادامه ایشالله اگه مپمون همچنان باقی بود و زنده بودیم حتما همراه ما باشید که ماجراجویی های مصیب همچنان ادامه خواهد داشت دوستان. قراره که با هم دیگه حالاها ایشالله عشق و حال کنیم و کیف کنیم کنار هم دیگه. خب بچه‌ها اینم از درختای چری که ما کاشتیم اینجا و وقتی در بیاد تازه میفهمید اینجا چقدر قراره قشنگ بشه و اصلا یک وضعی بچه‌ها قراره که همین ویلیج رو براتون تبدیل به یک شهر بسیار زیبا بکنم. بگید ببینم آماده اید که بریم دایموند پیدا کنیم یا نه؟ پس بزن بریم. Let's go. آنچه در قسمت بعد خواهید دید. به نظرت قسمت بعد زنده میمونم یا نه؟